درود به همه، خوش اومدین به پنجمین درس مقدماتی آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. یه بخش کوچیکی از درس قبلی باقی مونده بود، یعنی ساختن پروژه به صورت اتوماتیک با درگ کردن کلیپ داخل تایملاین که الان می‌خوایم ادامهش رو انجام بدیم و می‌خوایم یه تست کوچیکی از سرعت کپی و پروکسی گرفتن این دو نرم افزار داشته باشیم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. از همین الان لایک و سابسکرایب رو بزنید که کلی کار با هم داریم. با کلیک کردن روی این آیکون میتونید پروژه جدید رو بسازید. یه اسم براش انتخاب کنید. خب بذارید رو حالت اتوماتیک بمونه. اوکی کنید. حالا یک کلیپ رو درگ کنید و داخل استوری لاینتون رها کنید. حالا برای اینکه تنظیمات کلیپتون رو بدونید روی اون کلیک کنید. به بخش اینفورمیشن برید. مثلا 1920 در 1080 50 فریم. خب برای اینکه ببینیم با پروژه‌مون مچ هست یا نه، رو پروژه این دفعه کلیک کنید، به بخش مودیفای برید. می‌بینید که اندازه تصویر، فریم ریت و صداتون مطابق با تنظیمات کلیپتون مچ شده. بعضی مواقع هم امکان داره این اتفاق نیفته و مچ نشه. مثلا یه دونه نیو پروژکت دیگه بسازید، یه اسم براش بذارید، تست، اوکی کنید. خب حالا من یه راش 4K وارد کردم، اون رو درگ میکنم داخل استوری لاین. در این بخش داره توضیح میده که کلیپ ما مطابق با استاندارد فاینال کات نیست و داره از ما اجازه میگیره که اگه با تنظیماتی که الان نشون داده اوکی هستیم، برای مچ شدن پروژه روی گزینه اوکی کلیک کنیم. پروژه شما بر اساس تنظیمات کلیپ جدید شما به راحتی مچ میشه. پر انرژی باشید که در آینده قراره بریم سراغ تولید تا تدوین یه ویدیو، یعنی اینکه سر صحنه چه اتفاقی میفته، از چه خطاهایی میتونیم پیشگیری کنیم که در مرحله تدوین به دردسر نخوریم، مخصوص کسایی که میخوان فیلمسازی رو شروع کنن، یوتیوبر شن و یا بلاگر. خب بریم سراغ درس. اگه خواستید اسم لایبراری یا ایونت خودتون رو تغییر بدید، حتما از داخل نرم افزار این کارو بکنید، چون اگه از داخل فایندرتون این کارو انجام بدید حتما به مشکل آفلاین خواهید خورد. حالا که اومدیم تو این پنجره، بهتره شو پکیج لایبراری رو باز کنیم و یه تستی از سرعت و کپی شدن راش‌های پروکسی اورجینالمون و اتفاقی که داخل لایبراری میفته بگیریم. خب من پنجره اکتیویتی مانیتورم هم فعال میکنم. حالا وارد نرم افزار میشیم با زدن شورتکات کامند آی. چند تا کلیپ رو سلکت میکنیم، مثلا تا شماره 1438. گزینه کپی تو لایبراری رو چک میکنیم فعال باشه و در بخش پروکسی این گزینه ها رو هم فعال میکنیم و ایمپورت رو میزنیم. همزمان به پنجره فایندر و اکتیویتی مانیتورمون میریم تا ببینیم در حین ایمپورت شدن تصاویر داخل نرم افزار چه اتفاقی میفته و چه مقدار از حجم سی پی یو ما اشغال میشه. اگه از داخل فولدر ادیت وارد اورجینال مدیا بشین، میبینید که نرم افزار داره همزمان هم فایل های اورجینال رو ایمپورت میکنه و هم یه پروکسی از اونها در این قسمت میسازه. خب یه فرصتی به نرم افزار بدیم ببینیم چقدر طول میکشه تا راش های اورجینال ما رو همراه با پروکسی وارد هاردمون کنه و بعد این بخش رو با پریمیر مقایسه میکنیم. خب بریم سراغ پریمیر. پریمیر مشابه فاینال کات اول یه سکانس ایجاد میکنیم. میتونیم با کلیک کردن روی این گزینه نیو آیتم سکانس ایجاد کنیم، یا با رفتن به منوی فایل زدن نیو و سکانس، یا با استفاده از شورتکات کامند ان. یه اسم براش انتخاب کنید، اوکی رو بزنید. حالا یه کلیپ رو درگ کنید و داخل تایملاین رها کنید. خب اینجا داره به ما میگه که این کلیپ امکان داره با اطلاعاتی که سکانس رو بر اساس اون ساختیم مطابقت نداشته باشه. خب حالا چند گزینه در اختیار ما میذاره. با برداشتن این تیک دیگه این پنجره به صورت اتومات از شما این سوالو نخواهد پرسید. با کلیک کردن روی این گزینه به نرم افزار دستور میدید که راش رو وارد تایملاین کنه، اما به تنظیمات اون دست نزنه و بذاره بر اساس اون تنظیماتی که اولین بار پروژه رو میسازید و سکانس انتخاب میکنید که ما گذاشتیم رو حالت اتوماتیک باقی بمونه. اما با فعال کردن این گزینه به نرم افزار دستور میدید که سکانس رو بر اساس تنظیمات و اطلاعات پایه کلیپی که درگ کردید داخل تایملاین مچ کنه. خب رو گزینه چنج کلیک میکنیم. حالا میتونیم اطلاعات کلیپمون رو مطابق با فاینال کات مچ کنیم، ببینیم آیا سکانس درست ساخته شده یا نه. میبینید 1920 در 1080 و 50 فریم هست. برای اینکه بتونید اطلاعاتتون رو در این پنجره به صورت فول اسکرین ببینید، کافیه که شورتکات تیلدا رو از رو کیبورد بزنید، پنجرهتون رو فول کنید و تمام اطلاعاتتون رو
داخل این پنجره مشاهده کنید. اگه آیتمی در این بخش وجود نداشت یا اضافه بود، میتونید با راست کلیک کردن و رفتن به متادیتا دیسپلی از بخش پروژکت متادیتا اون گزینه ها رو مثلا ساب کلیپ استارت یا ساب کلیپ اند رو غیر فعال کنید و بعد روی اوکی کلیک کنید. می‌بینید به راحتی اون گزینه‌ها رو برای شما حذف کرد. اما در این بخش فریم ریت 50 رو می‌بینیم و اندازه تصویر 1920 در 1080 با صدای 48 هرتز. حالا می‌خوایم ببینیم که سکانسمون با این اطلاعات مچ هست یا نه. با زدن شورتکات تیلدا این پنجره رو مینیمایز می‌کنیم. خب برای اینکه بتونید به ستینگ سکانستون دسترسی پیدا کنید، حتما باید تایملاینتون سلکت بشه، یعنی دورش این نوار آبی ظاهر بشه. بعد به منوی سکانس برید. حالا میتونیم اطلاعات سکانسمون رو با تنظیمات کلیپمون مقایسه کنیم. 1920 در 1080 فریم ریت 50 و آدیو 48 هرتز. میبینید که به راحتی و به طور کامل مشابه با فاینال کات کلیپتون رو با تنظیمات سکانستون مچ کرد. اما برخلاف فاینال کات داخل فایندر به راحتی میشه پروژه های پریمیر رو رینیم کرد. این کار زمانی که پروژه‌تون رو بستین انجام بدین تا مشکلی ایجاد نشه. این بخش تفاوت اساسی با فاینال کات داره، اونم در بخش شو پکیج هست. زمانی که شو پکیج رو فعال میکنید به راحتی میتونید به اطلاعات داخل ایونت های خودتون دسترسی پیدا کنید، فایل های اورجینال خودتون یا پروکسیاتون رو کپی کنید و داخل یه هارد دیگه ای پیست کنید، در حالی که برای این کار در پریمیر باید وارد نرم افزار بشین و از اون طریق این کار انجام بدید. حالا بریم سراغ ایمپورت کردن و تست سرعت و مقایسه اون با فاینال کات. از منوی فایل بخش پروژکت ستینگ اینجا ستینگ رو انتخاب کنید، اون رو فعال کنید و این بخش رو روی کپی ام پروکسی بذارید. یه آدرس جدیدم براش انتخاب کنید، مثلا داخل همون هارد خودمون یه فولدر جدید بسازیم. خب با کلیک کردن روی این آیکون فولدرتون رو انتخاب کنید و برای اعمال تنظیمات اوکی رو بزنید. حالا با روش‌های مختلفی مثل دابل کلیک کردن داخل بین یا رفتن به منوی فایل و انتخاب گزینه ایمپورت یا استفاده از شورتکات کامند آی پنجره ایمپورتتون رو باز کنید. مطابق با فاینال کات همون تعداد ویدیو رو سلکت کنید و بعد ایمپورت رو بزنید. خب من پنجره اکتیویتی مانیتور هم همزمان بالا میارم تا شما سرعت کار کردن سی پی یو رو مشاهده کنید. اولین اختلاف پریمیر با فاینال کات در ایمپورت و پروکسی کردن اینه که میاد یه نرم افزار جانبی دیگر رو فعال میکنه و در داخل اون شروع میکنه به پروکسی گرفتن. این یعنی کار کردن همزمان دو نرم افزار و اشغال شدن فضای بیشتری از سی پی یو شما. حالا میتونیم به راحتی نحوه عملکرد این دو نرم افزار رو با هم مقایسه و قضاوت کنیم. میبینید که فاینال کات نسبت به پریمیر سرعت و عملکرد بهتری داره و فضای کمتری از سی پی یو ما رو اشغال کرده. البته بهتره انقدر زودم قضاوت نکنیم، شاید در مراحل بعدی پریمیر نسبت به فاینال کات عملکرد بهتری داشته. سلام، حال شما خوبه؟ اومدی وقت خداحافظی برسی؟ بهتون قول میدم دوباره رفته سراغ آب. بهتون قول میدم تا به تسلط کامل از این نرم افزار نرسیدین دست از ساخت ویدیوهای آموزشی بر ندارین. آقا دستتون نکن تو لیوان ما. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. راه جذاب و طولانی رو با هم داریم. زنگوله رو بزنید.